خب و بعد غیبت کردن. غیبت عزیزان من، غیبت کردن، پشت سر یک کسی حرف زدن که در عربی بهش غیبت میگن، درسته؟ الغیبه. غیبت یعنی پشت سر کسی حرف بزنی، عیب او راست باشد این حرامه. خب راست که باشد حرامه، راست که باشد حرامه. شما یک کسی را میگویی که بله او مثلا فلان کار بد را، فلان حرف را زده، ولو راست باشد این را حق نداری پشت سرش بگویی. مولای ما حضرت امام جعفر صادق علیه السلام فرمودند که حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند الغیبة اسرع فی دین الرجل المسلم من الآکلة فی جوفه. یک مرضی بوده سابقا، من زیاد اطلاع ندارم، این مرض به مرض خوره. حالا خوره هست، خوره ای که در ظاهر بدن آدم، درسته؟ مثل پی سی جزامی بینی آدم میفته، بله اینا. خب بینی آدم میفته، لبای آدم میفته، دستا انگشتا میفته، این پی سی. خب فرمود که ما رسول صلی الله علیه و آله و سلم فرمودن که الغیبة اسرع فی دین الرجل المسلم. غیبت کردن، شما که غیبت می‌کنی کسی دیگر را، دین خودت را پی سی میگیره، جزامی دینت پی سی میگیره. مانند این که این پی سی در شکمت رسیده باشه، پی سی که عدد جزامی که در شکم آدم رسیده باشه، پی سی جزامی، خب از شکم دیگر این شکم رو میتکد، بعد از به تمام بدن سرایت میکنه. شما غیبت بکن دین خودت را از بین میبری. غیبت عیب مردم را پشت سرشان نگو، عیب مؤمنین را پشت سرشان نگو، پشت سرشان صحبت نکن. و حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که آدم در مجلس به انتظار وقت نماز بنشیند، این عبادت ما لم یحدث، مادامی که اون کار بد را نکند. مردم گفتن اون کار بد چیست؟ فرمودن الاغتیاب، فرمودن که غیبت نمودن، غیبت گفتن. خب من قال في مؤمن ما رأته عیناه و سمعت اذناه فهو من الذين قال الله عز وجل. من این آیه را براتون نشان میدم، روایاتش هم هست در کتاب تفسیر البرهان. این کتاب شریف تفسیر برهان مرحوم شیخ سید هاشم بهرانی، جزء 5. در اینجا این آیه وافی الهدایه در سوره مبارکه نور، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ان الذين يحبون ان تشيع الفاحشه في الذين آمنوا لهم عذاب علیم في الدنيا والآخره والله يعلم وانتم لا تعلمون. کسانی که دوست دارن که امور بد و زشت در مورد مؤمنین اینها اشاعه شود و اینها مشهور بشود، یعنی یک مؤمن این بدنام بشه، بیابرو بشه. کسی که دوست داره این کار انجام بشود، کسی که این کار را دوست دارد، از برای اوست عذاب دردناک، هم در دنیا و هم در آخرت. در دنیا هم عذاب دردناک میکشد و در آخرت هم. والله یعلم و انتم لا تعلمون، خدا میداند و شما نمیدانید. خب این آیه شریف است. خب که کسانی که میخواهند که دیگران بدنام بشوند. مولای ما و شما حضرت امام جعفر صادق علیه السلام، همین حدیث کافی شریف همین بود. من قال فی مؤمن ما رأته عیناه و سمعت اذناه. اگر شما به چشم خود دیدی یک کسی یک کاری بدی انجام داد، یک مؤمن، یک شیعه 12 امامی، به چشم خود دیدی این بر سر باباش فریاد کشید، درسته؟ به چشم خود دیدی این بر سر مادرش، در خانه کسی هم نبود، تو دیدی، از پشت بام دیدی، یک طوری دیدی بر سر مادرش فریاد کشید، چیخ. خب این کار بدیه دیگر. یا یک جای دیدی یک فعل بدی دیگر انجام داد، در بازار فلان فعل را انجام. خب و بگو چشم خود دیدی، به گوش خود شنیدی، یعنی قضیه راست، دروغ نیست، خودت دیدی. این را بیا به جای دیگر نقل بکن، بیا جای دیگر نقل بکن. خب این بدترین کار حرام. این مصداق امین آیه شریف است، ان الذين يحبون ان تشيع الفاحشه في الذين آمنوا. کسانی که دوست دارند که بدنامی و فعل زشت در بین مؤمن نسبت به یک مؤمن این مشهور بشود، مردم بدانند.
از برای اوست عذاب دردناک. خب این چی بود؟ این حرف راست بود. شما حرف راست زدی. حرف راستش هم راست بود. به چشم خود گوش خود شنیده بودی، دروغ نیست. اما شما حق نداری که این را آبروی اون شخص را ببری، جای دیگر اون را نقل کنی، صحبت بکنی. یک وقتی هم دروغ میزنی، تهمت و بهتان. من بهت مؤمنا او مؤمنه بما لیس فی. درباره یک مؤمن یک دروغی زدی. یک مؤمن یک دروغی زدی. که بله ایشان فلان کار را کرده، اون خانم فلان کار را کرده. خب اگر این کار را بکنی، بعثه الله فی طینة خبال. خداوند متعال او را محشور میکند در گل کثیف، در گل فاسد، گل بسیار نجس روز قیامت. بله، تا این عذاب اون حرفی که زده اون را بچشد. من پرسیدم اون گل نجس چیست؟ فرمود صدید یخرج من فروج المومسات. فرمود که در قیامت در جهنم زنهای فاجره، زنهای بدکاره، زنهای زناکار، از فروج اونها، از شرمگاه های اونها، بله، چرک و خون و بله پلیدی و اینا جاری می شود. خب این که جاری شد، همون چرک و خون و پلیدی و نجاستی که از فروج زنهای زانیه، زنهای فاجره جاری می شود، این در با یک خاکی مخلوط میشه، اون گل می شود. اینا در همین گل محشور می شود. کسانی که چی بود؟ کسانی که به یک مؤمن بهتان زده، به یک مؤمنه بهتان زده. مولای ما و شما حضرت امام کاظم علیه السلام روایت است. راوی میگوید من خدمت شما عرض کردم این درباره حسن زن. خب یک کسی برادر مؤمن ما هست، از اون من یک خبر بسیار بدی میشنوم. مردم میان میگن شراب خورده، مردم میان میگن که او به نامحرم نگاه میکند، مردم میان میگن که فلان فعل بد رو انجام داده. بله، و اینا آدمای درستی هستند که میگن فلانی فعل بد رو انجام داده. بعد از خودش میپرسم، میگن نه این دروغه، تهمته. مولای ما حضرت امام کاظم علیه السلام فرمود یا محمد کذب سمعك و بصرك عن اخیک فإن شهد عندك 50 قسامه وقالوا لك قولا فصدقه وكذبهم. فرمود که ای محمد، به چشم خودم ببینی باور نکن. اصلا یک کسی بله چشمت را تکذیب بکن. یک کسی را دیدی که مثلا لیوان شراب دستش، یک مؤمن، درسته، میکشد، خب شاید درون او آبه. شما میگی شراب خوردی، میگه نه آب خوردم. شما او را تصدیق بگو چی خوردی؟ آب خوردم. چشمت را تکذیب کن، گوشت را تکذیب بکن. 50 نفر بیاد قسم بخورن نزد که ما فلانی دیدیم فلان کار را انجام، از خودش میپرسی میگه من نکردم. اون یک نفر را تصدیق کن، 50 نفر را تکذیب بکن. بله، درباره برادر مؤمنه. تو که قاضی که نیستی، قاضی قضاوت شرعی که نیست که تو در جای امام نشستی. خودش میگه نکردم. اون افرادی که این قسم ها رو میخورن شاید اونا نمیدانن، شاید از یک جای دیگر شنیدن، درست نفهمیدن. خلاصه حق نداری که اون شاهدین را، شهود را تصدیق بکنی و برادر مؤمنت را، شیعه را تکذیب بکنی. نه، بله، برادر مؤمنت را تصدیق بکن، بگو این کار بدی نکرده، اونا اشتباه کردن، یک خطایی شده. لا تذیعن علیه شیئا تشینه به. حق نداری از برادر مؤمنت، خواهر مؤمنت، یک چیز بدی که به تو رسید، خبر بدی که شنیدی یا به چشم خود دیدی، او را تو جای دیگر نقل بکنی. حق نداری که با این او را بدنام بکنی. مثلا پیش پدرش بری، بله من دیدم این دختر خواهرم این کار را میکرد. شما مثلا خواهر برادر پیش پدر بی این کار را میکرد، پدر را نسبت به خواهرت بدگمان بکنی، بدزن بکنی، حق نداری. بله، پس حق نداری که هر چیزی را که از او دیدی جای نقل بکنی، که او را بدنام بکنی و تهدم به مروته، و او را شهرتش را، احترامش را، دیگر کسی را احترام نکند، از بین ببری. فتكون من الذين قال الله تبارک و تعالی. اگر این کار را بکنی، از همون کسانی هستی که خدا فرموده. کسانی هستند در دنیا که اینا دوست دارن که انسانهای مؤمن بدنام بشوند.
کسا ان الذين يحبون ان تشيع الفاحشه فی الفاحشه فی الذين آمنوا، کسانی هستند در دنیا که اینا میخوان آدمای مؤمن بدنام بشوند. لهم عذاب علیم فی الدنیا والآخره، این کسانی که این کارا را میکنن اینا در دنیا هم عذاب دردناک میچشن، در آخرت هم. بله. مولای ما حضرت امام محمد باقر علیه السلام فرمودن یجب للمؤمن علی المؤمن ان یصدر علیه 70 کبیره، بر انسان مؤمن واجبه که نسبت به انسان مؤمن دیگر 70 گناه کبیره هم از او اگر دیدی او را پنهان بکن، بیابرویش نکن، آبرویش را نبر. تو خدا نیست، خدا عذاب کردن کار خداوند متعال، محاسبه کردن کار پروردگار عالم، ما و شما خدا که نیستیم. او میداند، خدایش میداند، تو آبروی این شخص را نبر. تفسیر البرهان مجلد 7، این آیه وافی الهدایت در سوره مبارکه حجرات. یا ایها الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم، ای کسانی که ایمان آورده اید از بسیاری از گمانها پرهیز بکنید، بعضی از گمانها حرامند، گناهند. ولا تجسسوا، تجسس نکنید که عیبای مردم را پیدا بکنید. ولا یغتب بعضکم بعضا، از همدیگر غیبت نکنید، غیبت همدیگر را بیان نکنید. ایحب احدکم ان یأکل لحم اخیه میتا فکرهتموه، قرآن مجید فرموده که غیبت نمودن یعنی خوردن گوشت اون انسان مرده. مثلا شما یک برادری داری غیبت او، یا یک خواهر مؤمنه شیعه 12 امام یک اشتباهی کرده، یک جایی شما خبر داری، یا اشتباهاتی کرده و شما ظلم کرده، شما پشت سر او بیا همیشه صحبت بکن. این مانند اینه که اون میت مرده شما گوشتش را میخورید، گوشت مرده خوردن. این تعبیر قرآن مجیده. چقدر گناه عظیمه که آدم گوشت مرده را بخورد، اونم گوشت مرده مسلمانی شیعه 12 امامی، آدم میشین او را بخورد. غیبت کردن اینه، بدی یک کسی را پشتش بیان کردن اینه. نه حرف در دنیا خیلی زیاده، لزومی داره که تو همیشه بگی فلانی چیکار کرده، فلانی چیکار کرده. خوبیاشو یاد بکن، اگر خوبیش تحمل نداری اصلا از عیباشو ول کن، یک چیزای دیگر بگو. مسائل سیاسی قصه بکن، آب و هوا قصه بکن، چه غذای خوشت میآید از اینا حرف بزن. بله پس فرمود که اول این آیه وافل هدایت چیه؟ اجتنبوا کثیرا من الظن، از خیلی از گمانها گمان میکنی 100% خبر نداری، گمان فلانی فلان کار را کرده. بله مولای ما امام جعفر صادق علیه السلام فرموده اذا اتهم المؤمن اخاه انماث الایمان فی قلبه کما ینماث الملح فی الماء، فرمودن که همین که شما تهمت میزنی به برادر مؤمنت، ایمان از قلب تو دور می شود، گم می شود، ذوب می شود، همون طوری که نمک در آب ذوب می شود، دیگه مؤمن نیست، ایمان فوراً از بین می رود. این در جایی که گمان به کسی تهمت زدی، یقین نداشتی، به گمان یک چیزی گفتی، درسته؟ حالا غیبت کردن گوشت چیه؟ گوشت مرده خوردنه. اون در کتاب کافی شریف رسیده بودیم، درسته؟ کافی شریف جلد 2 می‌خوانیم. چرا برگردیم؟ این کتاب شریف الکافی جزء 2 بود، درسته؟ بله اینجا رسیده بودیم. داوود ابن سرحان میگوید از امام جعفر صادق علیه السلام پرسیدم که غیبت اصلا چیه؟ غیبت کردن و ان تقول لاخیک فی دینه ما لم یفعل و تبث علیه امرا قد سطره الله علیه لم یقم علیه فیه حد. غیبت یعنی پشت سر کسی حرف زدن، پشت سر کسی حرف زدن. یک وقت دروغ میگی که اصلا نیست، اصلا دروغه. خب یعنی هم غیبته، اینم بهتانه، هم غیبته، هم پشت سرش حرف زدی، هم بهتان، تهمت زدی. یک وقت راسته،
اما هیچ کسی خبر نه، بقیه مردم خبر ندارن. بقیه مردم خبر آره فلان ما رفتیم خانه‌اش رفتیم مثلا پسرش بهش بد میگفت، پسرش بهش جیغ میزد، پسرش احترامش نداشت. خب این درسته؟ یا ما بله شما یک کسی را دید یک وقتی شراب خورده، 20 سال پیش، 30 سال پیش، 40 سال پیش، 10 سال پیش شراب خورده، دیگر گذشت، اون دیگر نمیخوره دیگه، تو الان بیا او را بیان بکنی یک جایی. خب پس فرمود که غیبت اینه که پشت سر یک کس حرف بزنی. یک وقت این میتونه دروغ باشه، یک وقت هم میتونه راست باشه. اما حرف راستی که دیگر مردم کسی خبر نداشت، شما خبر داری. مردم اگر خبرم داشتن یادشان رفته، شما دوباره به یاد مردم میاری. امام جعفر صادق علیه السلام فرمودند که از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم پرسیده شد ما کفاره الاختیاب؟ قال تستغفر الله لمن اختبته كل ما ذکرته. پرسیده شد که کفاره غیبت چیست؟ کفاره غیبت چیست؟ فرمود کفارش اینه که اون کسی که غیبتش کردی براش از خدا طلب آمرزش بکن. هر وقت به یادت آمد او خدایا من غیبت فلانی شخص کرده بودم، گناه مرا ببخش، گناه او را ببخش، تمام شد. این بله. هر وقت به یادت آمد استغفار بکن. مولای ما حضرت امام کاظم علیه السلام یا امام رضا علیه السلام فرمودند من ذکر رجلا من خلفه بله بما هو فيه مما عرفه الناس لم يغتبه ومن ذكره من خلفه بما هو فيه مما لا يعرفه الناس اغتابه. اگر یک کسی را شما ذکر کردید که اون عیبش را همه مردم میدانند، مثلا یک کسی بسیار عجول، بسیار عجله، همیشه در عجله، کارا رو زود میگه انجام میده. یک کسی دیگر بسیار سختگیره، درسته، یک آدم بسیار سختگیر. یک آدم دیگر مثلا بسیار پول دوست، پولش بسیار پول رو دوست داره، همه مردم هم میدانن که این پول دوسته. خب یک کسی دیگر یا فرض بکنید که خلاصه دیگر اون مردم میدانن کاراش، این اگر با اون صفت او را یاد بکنی این غیبت نیست. اگر همه مردم میدانن این غیبت نیست. اما اگر کسی نمیداند، اگر کسی نمیداند شما میدانی، درسته، شما او رو بیا همیشه با اون صفت ذکر بکن، این غیبته. غیبته. و من ذکره بما لیس فیه فقد بهته. و اگر هم که او اصلا اون صفت در اون نیست، شما به دروغ یک چیزی را به او نسبت میدهیم، اون چیه؟ او بهتانه، تهمته.